سلام دوستای گرامی، به یک ویدیوی دیگر شما را خوش آمدید میگم و امیدوار هستم که حالتان خوب باشد. امروز میخوایم که درخواست تمدید اقامت موقت در سال 2025 برای شما آموزش بدم و تحقیقش بگویم، اگرچه تغییرات خاصی به وجود نامده، اما اخیرا اداره مهاجرت سایت خود آپدیت کرده و یک کم تغییرات کوچک آمده و دوستایی که در این ماه ها میخوان تمدید اقامتشون ارسال بکنن، این ویدیو قطعا میتونه اونا را کمک کنه. اداره مهاجرت سویدن 2 ماه قبل از ختم اقامت شما این ایمیل ارسال میکنه و ذریعه از این ایمیل بر شما ابلاغ میکنه که درخواست تمدید اقامت خود را ارسال بکنین. در این ویدیو 14 اقامت موقت همین شخص تمام شده بود و این ایمیل دریافت کرده بود و امروز 15 هست. ما تمدید اقامت موقت را میکنیم. خب با من تا آخر از این ویدیو همراه باشین و ببینین که چطور این درخواستی را ارسال میکنیم. دوستان لایک و سابسکرایب یادتان نره. خب وارد ایمیلتان که میشین، اینجا هم به زبان انگلیسی هست و هم پیام و هم بر زبان سویدنی هست، فرق نمیکنه. ما روی زبان سویدنی را کلیک میکنیم، وارد اینجا میشیم و کلیک میکنیم روی مین سیده صفحه ما و اینجا با موبایل بانک آیدیش شما باید لاگین شوین. شما اینجا میبینید که تمدید همین اقامت از 14 جولای 2023 بوده تمدیدش و ختمش 14 جولای 2025، یعنی دقیقا 2 ماه باقی مانده برای از. خب روی از این کلیک میکنیم، بعد روی لینک اول کلیک میکنیم و از اینجا هم روی از این لینک کلیک میکنیم. اگر اقامت شما کاری هست شما روی از این کلیک کنین و اگر اقامت شما درسی هست روی از اینجا کلیک کنین. اگر کیستان به اساس پناهندگی هست روی از این کلیک کنین. اینجا معلومات وجود داره، شما معلومات مطالعه کنین و میایم روی اپلای و اینجا هم میریم تو the device یا در صفحه درخواستی. از این قسمت میگه بگوین که برای کی شما درخواستی را ارسال میکنین و از اینجا ما برای خود میگیرم و یا برای شخص دومی، یعنی شما میتونین برای اطفال خردسالتان هم درخواستی روان کنین. خب این را برای خود میگیریم. نست هست، اینجا اطلاعات شخصی درخواست کننده رو شما میبینین که نام، آدرس، شماره تلفن و دیگه چیزایی را یک مرور کنین. اگر اشتباه می باشه میتونین این را اصلاح بکنین. در غیر این صورت کلیک کنین نستا. به اساس همون پرونده قبلیتون گزینه اول انتخاب میکنین که من محافظت ضرورت دارم، منظورش همون محافظت پناهندگی هست و حال روی نکست کلیک میکنیم و از اینجا هم 2 سوالی هست. همین درخواستی را میخواین ارسال کنین به اساس موارد قبلی و یا کدام چیز جدید دارین که در پرونده شما اضافه شده. خب چیز خاص نداشتین، این را میتونین همین را انتخاب کنین. نستا در این قسمت میگه که ما در جریانی که شما این درخواستی را میکنین، اگر مشکلی باشه، اگر مسئله باشه، ما همراه شما به خاطر اطلاعات بیشتر در تماس میشیم. روی ازی هم نستا. از اینجا از شما میخواهید که رسا داکیومنت هم میخواهید. بله رسا داکیومنت هم میخواهیم. نستا و اینجا هم نستا را کلیک میکنیم. و از اینجا از شما سوال میکنه که آیا میخواین درخواست تمدید اقامت دائم انجام بدین و یا موقته. اگر شما کار دارین و قرارداد دائم دارین، همین الان وقتش است که این قسمت انتخاب بکنین و پیش برین. اگر نه که بیکار هستین و یا درس میخونین، این را کلیک کنین.
بعد از اینجا میخواهید که شما تایید کنین و همچنان میخواهید که می پرسش ها که شما جواب دادین بررسی کنین. میگیم بله بررسی میکنیم و میریم روی نستا. اینجا تمام جزئیات و اطلاعات شخصی شما هست و سوالایی که شما جواب دادین هست. این یک مرور بکنین. اگر فکر میکنین که جای اشتباه هست شما میتونین با کلیک روی هر قسمت از این اشتباهاتون تصحیح کنین و در غیر این صورت که میبینین درست هست و در نهایت روی نست کلیک کنین و اینجا هم تاییدی آخر شما انجام میدین، چک مارک فعال میسازین و اسلوت فوره را میزنین. خب شما میتونین در اخیر فایل درخواستیتان به شکل PDF در کامپیوترتان دانلود بکنین و پیشتان باشه. خب یک فایل دانلود شد و در نهایت شما روی لاگ اوت کلیک کنید. دوستان این بود طریقه درخواست تمدید اقامت موقت سویدن. امیدوار هستم که ویدیو مورد توجه شما قرار گرفته باشه. تا ویدیوی بعد شما رو به خداوند یکتا میسپارم. سلامت باشید.